سلام به دوستان عزیزم، ناصر شاهینپر هستم. داشتم اوضاع و احوال این دهه 40 رو به عرضتون میرسوندم، راجع به جامعه روشنفکری و نویسندگان و شاعران حرفای اشارات کوچکی کردم. اما اینکه اینقدر من میگم سانسور، یک نکته رو هم باید توجه داشته باشیم و اون این است که به هر حال این گروه نویسندگان و شاعران حرفا با تقلا تجلایی بسیار زیادی نشریات ادبی رو در می آوردند و جنگ های ادبی، نمیدونم، البته یک نشریه ادبی فرهنگی که به اسم کتاب هفته با پشتیبانی و حمایت و سرمایه کیهان بود که در اوایل دهه 40 در آمد که دوام پیدا کرد، 60-70 شماره رفت جلو. ولی دیگران که همچین حمایت هایی هم نداشتند، خب بعد از عرض کردم کتاب هفته، جنگ اصفهان، آرش، خوشه، اندیشه و هنر، جهان نو، اینا بود که در می آمد. من یادم که خود ما هم با رفقامون، یعنی داریش آشوری و بهرام بیزایی و سپانلو، نوریالا، مهداد صمدی، مسعود کیمیایی، اینا پول گذاشتن رو همدیگه و یه نشریهی به نام ترفه درست کردیم که دو شماره در اومد، ما رو تعطیل کردن. مجموعه مطالب و مقالات که توش بود مورد پسند واقع نبود از نظر دستگاه و خبر دادن که ببندید در دکمتون، ما بستیم. ولی اینها بودن و هر کدوم اینا چند شماره در می آمدن، به محاق توقیق می رفتن، دو محاقه در می آمدن. این نوع فعالیت ها به هر حال پیوسته ادامه داشت. این داستان سانسور و این محافظت شدید دستگاه که کسی چیزی نگه، سیاه نمایی نکنه، از اشکالات حرفی نزنه، خب آرام آرام یک خفقان عظیمی به وجود آورده بود. و این خفقان و این که مردم حق ندارن حرف بزنن، راجع به چیزی انتقاد بکنن، مطلبی بگن، یک دیوار عظیمی کشید بین مردم و حکومت، هیئت حاکمه. یادتونم باشه من وقتی دارم از دستگاه قبلی صحبت میکنم، مثل دستگاه امروزی فرق نمیکنه، از واژه دولت استفاده نمیکنم، میگم حکومت. حکم میکرد، کاری با مردم نداشت، رابطه با مردم نداشت، همینی که امروز هست به شکل دیگری و به نوع دیگری، اون هم شکل خاص خودش. اینه که من نمیتونم بگم دولت، میگم حکومت، هیئت حاکمه. این بسته بودن زبان انتقاد و نبودن امکانات که کسی حرفی بزنه، گفتاری داشته باشه در مسائل سیاسی و اجتماعی، بله در مورد بقیه مسائل، در مورد فوتبال، تفریحات، کاباره، همه آزاد بودن، هرچی میخوام بگم بگم، در اونجا مطلبی وجود نداشت. جدایی غریبی بین مردم و حکومت به وجود آورده بود. حالا این جدایی، حالا من میگم مردم، باز این عام نیست، باید بگیم که مخالفین هیئت حاکمه. چرا؟ برای که این توده عظیم جمعیت سلیقه‌های مختلف، افکار مختلف، عقاید و بینش‌های مختلف وجود داره. خب وجود داره، منکرش نمیشه شد. من اینجا نباید بگیرم بشینم میگم همه مردم با هیئت حاکمه مخالف بودن، نه چنین نیست. مادر خود بنده میگه آقا این حرفا چیه میزنید، هر مملکتی شاه داره، باید شاه داشته باشه، شما به شاه چه کار دارید؟ مثلا خب
آدم هایی بودن که اینطوری فکر میکردن و وجود داشتن. به هر حال اون گروه مخالف که من الان در این گفتار نمیتونم بگم اکثریت مردم بودن، ولی در پایان سال 1357 میبینیم که اکثریت مردم بودن. حالا اون اکثریت مردم مجموعه جویبارهایی بود که از نقاط مختلف کوهستان آب سرازیر شده بود و آمد و یک شط عظیمی رو تشکیل داد. هر کدوم از این جویبارها به دلیل خاصی درست شده بودند. اونا باید بدونیم، حواسمون باشه که خارج از منطق حرفی نزده باشیم. به هر حال بیزاری از دستگاه هیئت حاکمه، چون این دستگاه هیئت حاکمه به وسیله آمریکا پشتیبانی میشد، بیزاری از آمریکا، تنفر و انزجار از آمریکا را هم با خودش همراه آورد. حالا من در گفتارهای قبلی به شما یه اشاره کردم که یه موقعی رسید که دیگه بلوک شرق هم دیدن که از این خانه نعمت نمیتونن خیلی بی بهره باشند. دانشی کرملین هم اشاره ای کرد به کمونیستا و به نمیدونم آدمای چپرو که این هیئت حاکمه رو تایید کنید، و با تاییدش چه اتفاقاتی افتاد ذره ذره به عرضتون خواهم رسوند. و روابط هم با دنیای شرق هم به وجود آمد، روابط بازرگانی، تجاری، بدبستون فراوان که به موقعش باز به عرضتون میرسونم. به هر حال ما دیدیم که مردم دیدن که این دنیای خارج دنیای دشمنیه، این بیگانه ستیزی به وجود آمد. تا چند وقت پیش یه گروهی از مردم ایران فکر میکردن که اردوگاه سوسیالیستی نمیدونم برادر بزرگ دارم چی هست، ملجای امید در آینده، این همه به ما کمک میکنه چه و چه. این افکار و عقاید در یه عده بود و نرجه تای دلشون امید داشتن که یه اردوگاه مخالف امپریالیزم یه روزی به دادشون میرسه. وقتی خونم آمد تو صف قرار گرفت و شروع کرد با اینا رفیق شدن، دیگه این یس همه جانبه شد. دیگه بیگانه ستیزی در روح مردم به وجود آمد، انزجار و تنفر از بیگانه. حالا آثار این رو ما میبینیم. این بیگانه ستیزی آرام آرام یه جاذبه های بازگشته به خود رو به وجود آورد. خیلی خوب، آمریکا که دشمنه، 15 سال پیش 20 سال پیش کودتا کرده، دلمون به روسا خوش بود، اونا هم که اومدن تو صف وایستادند و دارن معامله میکنند و پناهنده ها رو پس میدند و چه و چه. پس بیایم به خودمون بیاییم، در خودمون جستجو کنیم، خودمون رو بازیابیم. این کار، این حرف، این طرز فکر از روشنفکران درجه اول مملکت شروع شد. آدمایی مثل آقای حسن نصر، سید حسین نصر، ببخشید، احسان نراقی، داریوش شایگان، دنبال اینا آل احمد. تمام این افرادی که اسم بردن رسالاتی نوشتن، کتابهایی نوشتن که ما باید به دنبال خودمون بگردیم، ما باید خودمون رو پیدا بکنیم، ما باید به اصل خودمون برگردیم.
در مورد بعضی از اینها مثل سید حسین نصر که این آدم سرتاپا مذهبی بود، یه معنی مشخصی داشت. ایشون یه سری عقاید مذهبی عرفانی توأم با هم داشت و خط سیرش مشخص بود که چی داره میگه. شایگان هم یک گرایشات عرفانی داشت و آدم تحصیل کرده ای بود، آدم با سوادی بود. من خودم شیفته یه قلم ایشون بودم و هستم. اما اگر از هر کدوم اینا میپرسیدی که این خودی که میگید کجاست، کیه، چجوری میتونیم ببینیمش، چجوری میتونیم پیداش کنیم؟ آخه وقتی تو میگی بازگشت به خود، این خود رو میبایست که بری در آینه تاریخ بیستی و خودت رو در زمانهای گذشته ببینی و بگی که آقا من این بودم، دوباره میخوام این بشم. حالا میخوای بری به اون خود هخامنشی؟ این دیگه میسر نیست. چرا میسر نیست؟ برای اینکه تاریخ ایران توش پر است از گسلهای عظیم و عمیق تاریخی که این رابطه قطع شده. رابطه هخامنشیان، اصلا هخامنشیان با سلسله ایرانی بعدی که اومد به اسم اشکانیان دیگه با هم تفاوت داشتن، اونها یه کسای دیگری بودن. ساسانیان که اومدن همینطور شد، باز چهره عوض شد، قالب عوض شد. حالا نزدیکترینش، بهترینش اینه که برگردیم به ایران ساسانی. باز تو میبینی که گسلهای تاریخی عظیمی من ناصر شاهین‌پر و شما رو این و اون رو از ایرانی عصر ساسانی اینقدر به دور کرده که اگه بخوای آلمانی بشی برات آسون‌تره، بخوای آمریکایی بشی برات آسون‌تره تا اینکه برگردی به خودت و اون خود ساسانی. چیزی ازش باقی نمونده، خود ما چیزی از اون باقی نگذاشتیم. بعد از اون ببینید که چه گسلهای تاریخی عظیمی در بین در تاریخ ما وجود داشته. حالا این 4-5 قرن اول اسلامی رو که من بهش به چشم مثبت‌تری از هر دوره‌ای نگاه میکنم بگذریم، خب دیگه دیگران به ما حکومت کردن با اصول خودشون، با سلیقه خودشون، با رفتارهای طبیعی خودشون. سلجوقیان که تو اومدن تو این مملکت، مجموعه سلجوقیان و خوارزمشاهیان حدود 170 سال حکومت کردن. اولا یک امپراتوری درست کردن از آسیای میانه تا سواحل مدیترانه که ما ایرانی ها هم یه جزء کوچیکی از اون امپراتوری بودیم. قبول، اگر همونا ادامه میدادند و سلیقه خودشون رو، رفتارهای خودشون رو، نیخشون میکوبیدن تو این مملکت که کوبیده بودند، ما از دوره کشاورزی باید برمیگشتیم به دوره دامداری، به دوره شبانی، چون اینا شبان بودند، اینا زمین رو برای مرتع میخواستن. ببینید نه تنها تحول در تاریخ ما وجود نداشته، عقب گردم میبینیم توش. بعدم که حمله مغاله، بعدم که اتابکان و جانشینان تیمور و چه و چه هستن. این خود گم شده رو اگه رها کنی، بل کنی، نامی چی ازش دیگه، دستم به اون نمیرسه، دیگه دستم به اون نمیرسه، میفته به ایرانی عصر صفوی. حواستون باشه،
حالا این ایرانی عصر صفوی که یک باره باز یه آدمی آمده و گردن کلوفتی گفته همهتون شیعه بشید، اگه سنی باشید سرتونی ببرم، و همه برای حفظ سرشون آمدن شیعه شدن. و این مذهب جدید با خودش افکار و عقایدی آورده که دیگه ایرانی 3000 ساله 2500 ساله دیگه معنی نمیده، یا به عبارتی بسیار ازش تراشیده شده، خراشیده شده، رفته، یه چیزی ازش باقی مونده که باید بگردیم ایرانی عصر صفویه رو ببینیم مشخصاتش چیه، تو اون دو از اون دوره به بعد ما خودمون رو جستجو کنیم، توش دنبال خودمون بگردیم. بله، این آقایون دانشمندان، این آقایون روشنفکران شعار بازگشت به خود رو سر دادند. مردمی که هیچ راه فرجی نداشتند برای فکر کردن، برای تصمیم گرفتن که یه جوری من خودم رو با آزادی برسونم، از اینی که هست خودم رو نجات بدم، این وضعیت، این خفقان، این تنگنا، خودم رو نجات بدم، این افراد پذیرفتند. اینها این تخم لق رو تو دهن مردم شکستند. آقای آل احمد که در حقیقت دنبال رو این روشنفکران اولیه بود، او آمد غرب زدگی نوشت و در غرب زدگی گفت غرب زدگی مثل طاعون زدگی است، مثل سن زدگی است. یک مرتبه در نفی غرب اونقدر تند زدی کرد. حالا باز این آدم یه مشخصاتی داشت، نه همه از بعد حادثه است. این آدم قلم تیزی داشت، نثر مخصوص به خودش داشت، در این نوشتن این نثر جسارت داشت، جرأت داشت. این جرأت و جسارت از کجا آورده بود؟ به خاطر که تکیه به روحانیت داشت و دستگاه خاطرش جمع بود که این آدم، البته از حزب توده جدا شده بود، با حزب توده مبارزه کرده بود، دستگاه خاطر جمع بود که این یه آدم ضد کمونیستیه، حالا مؤمن هم هست، مؤمن عرق خوری هم بود، مسلمان عرق خوری هم بود. مشخصش این بود که در این بی جرأتی، در این بی جسارتی که در اشاعه پیدا کرده توی همه مردم، همه می ترسند، حتی خانواده در داخل خانواده می ترسند یه حرف تندی بزنند که به گوش ساواک برسه و ضرب المثل دیوار موش داره و موش گوش داره رایج ترین ضرب المثل در این دوره ایرانه. ایشون به دلیل این جرأت و جسارتی که از خودش نشون میداد خواننده پیدا کرده بود، طرفدار پیدا کرده بود. اما وقتی به کنه مطالبش میدی متوجه میشی که 90% فقط اون جرأت و جسارته بود. آدم چیزایی از این آدم میبینه که حیرت میکنه. در همون غرب زدگی من یادم جایی نوشته بود که کما این که اروپایی ها هم به مشرق زمین روی آوردند و میخوان سبک و سیاق زندگی ما رو پیدا بکنند، از خودشون منزجر شدند و حالا ما آب در کوزه و گرد جهان میچرخیم. به این دلیل حالا این حرفا رو من میزنم، آقای من آل احمد میزنم، که من در فرانسه بودم، دیدم که در گراند پاله نقاشی های پریمیتیو آفریقایی ها رو آوردن و نمایش گذاشتن. این بنده خدا نمیدونست
که اون گران پاله در پاریس ماهی دو تا برنامه داره، 15 روز به 15 روز یک آثار هنری رو از یه جای دنیا برمیداره میاره اینجا به نمایش میگذاره، 40 فرانک، 60 فرانک، 70 فرانک هم بلیت میفروشه. کارش اینه. قبل از اینکه این نقاشی های آفریقایی رو بیاره بگذاره اونجا، مثلا جواهرات سلطنتی تایلند رو آورده گذاشته، اسلحه های قدیمی چینی رو آورده گذاشته. این ربطی نداره به این مقوله ای که تو داری میگی. و بیخبری از کل عالم آنچنان بالاست، اما روشن فکری، اما قطب جامعه است، معلم هم است، رهبر فکریه. در بعد از اون زلزله بو این زهرا، ایشون به خاطر مناسباتی که داشته رفته پیش وزیر آبادانی و مسکن یا یه وزیر مربوطه ای، نمیدونم اون موقع وزارت مسکن بوده یا نبوده، که شما میخواید برای این دهاتی ها که خونهاشون خراب شده چی بسازید؟ اون گفته که ما داریم مطالعه میکنیم که خانه های چوبی ضد زلزله بسازیم. این رو خودش در کتاب در خدمت و خیانت روشنفکران نوشته، میگه این آقای وزیر به من گفت ما میخواهیم برای روستایی ها خانه های چوبی بسازیم. گفتم آقا خجالت نمیکشید؟ شما میخواهید که روستایی ایرانی رو در خانه چوبی بنشانید؟ این طفلک نمیدونست که تمام مردم آمریکا تو خونه چوبی میشینن. این اصلا هیچ تصوری از خانه ساخته شده از چوب نداشت. این بود. بله، قبض زدگی شد تا اون زدگی. باید به سنت های دیرین پناه برد. حالا بگرد این سنت های دیرین رو پیدا کن. این فکر یک سخنگو هم پیدا کرد، یه پرچمدار هم پیدا کرد که دیگه من ناچارم بگم الله و اکبر. یه آدمی به نام علی شریعتی، ایشون رفته بوده در فرانسه که جامعه شناسی بخونه، چون پدرش هم اهل انجمن اسلامی بوده و نمیدونم با آیت الله بروجردی نشست و برخاست میکرده و از بزرگان دین بوده پدرش در مشهد، و خب اینم در همچین مهدی بزرگ شده بوده، حرف سیاسی هم میزده و در فرانسه هم رفته با انقلابیون الجزیره رفاقت کرده، با اونا آشنا شده و روی انقلاب الجزیره مطالعه کرده و سخنانی رد و بدل کرده. و حالا یا آدمی هم که متخصص اهل مارتینیک بوده، متخصص امور الجزیره بوده، با این رفیق میشه و به حال انقلاب الجزیره رو براش توضیح میدن، شعر میدن، این آشنا میشه با این مسئله. ایشون سخنگوی سخنور خیلی خوبی بوده، ناطق خوبی بوده، میتونسته پشت میکروفون وایسه 2 ساعت 3 ساعت حرف بزنه. امروز که من دارم با شما صحبت میکنم، من شخصا با قاطعیت میتونم بگم که ایشون در فرانسه خوب درس نخوند، نه تاریخ خوب یاد گرفت، نه جامعه شناسی رو خوب یاد گرفت. نشانه هاش زیاده، به شما عرض بکنم. با این آدم میاد پرچمدار میشه برای مردمی که تشنه دموکراسی هستند و به این مردم پیغام میده، میگه دموکراسی
در دل یک دین انقلابی نهفته است. اگر دنبال دموکراسی هستی باید بری این دین انقلابی رو بشکافی و از توش اون دموکراسی رو در بیاری. این دین انقلابی چیه؟ میگه ما شیعه صفوی نیستیم، ما شیعه علوی هستیم. حالا شما بیا از 100 تا آدم کارشناس شیعه رو جمع کن، ازش بپرس که تفاوت شیعه صفوی با شیعه علوی چی بود؟ اگر جنگیدن بود که اونا که بیشتر جنگیدن، اگه تیغ به دست گرفتن بود، اگه توپریزی بود، اگه نمیدونم تو جبهه رفتن بود، اونا که بیشتر این کارو کردن. اگر حذف عیاشی و آدمکشی و آدمخوری و اینا بود که شما از اونا بیشتر کردید. بهار مهم اینه که انقلاب رایج ترین و شیرین ترین حرفی بود که در جهان و اون روز، نه در ایران، در همه جهان وجود داشت. انقلاب الجزیره موفق شده بود، انقلاب کوبا موفق شده بود. بعد گروه های مخالف به این تز و به این نتیجه گیری رسیده بودند که میلیتاریزم قوی آمریکا که صاحب بزرگترین ارتش دنیاست در مقابل افراد انقلابی شکست میخوره. آمار و ارقام هم که دست همه مردم هست که آمریکا در بندر هانوی بیش از تمام بمب‌هایی که در جنگ جهانی دوم در آلمان ریخته شد، آمریکا تو اینجا تو بندر هانوی ریخته، اما بازم شکست خورد. پس انقلاب نهایتش به پیروزی میرسه و تنها راه انقلاب. انقلاب چیزیه که میلیتاریسم آمریکا در ویتنام ازش شکست خورد. نسیم این انقلاب، رویه این انقلاب نشست خواه نخواه نشست روی زین دین، رو اسب دین سوار شد و آمد به طرف ما. چرا؟ برای اینکه در بازگشته به خود هیچ چیزی نداشتیم جز این دینه. اگر داشتیم نمیدانستیم، در دسترسمون نبود، نمیشناختیمش، گم شده بود. این گسلهای تاریخی که عرض میکنم به این دلیل. بیزاری و تنفر از قرب دشمن. جامعه ایران رو به یه راهی انداخت، تو مسیری انداخت که این مسیر سالها بود زیر بلدوزر تمدن جدید صاف شد، محو شده بود، از بین رفته بود. بله، این شعار علی ظاهر زیبا ولی فریبنده بازگشت به خود چیزی بود که این آقایون تخم لقش رو تو دهن مردم شکستند. و این حالا من تمام گناه ها نمیذارم گردن سه چهار نفر آدمی که سه چهار کتاب نوشتند. زود اینا علم و کتل نباید کرد. این فکر سیطره گستره عظیمی در این مملکت خواه نخواه پیدا کرده بود، وگرنه شما 100 نفر
رو بیارید، بگید آقا شما یک صفحه از آثار آقای حسین نصر رو خوندید، یک صفحه از آثار آقای داریوش شایگان رو خوندید. نه، اما به طور طبیعی در گستره ایران این فکر به وجود آمده. نه، شما از هر کسی، از هر کسی، روشن فکر، متفکر، دانا، نادان میپرسیدید که آقا این خود ما کجاست، حوالت میداد به نفر بغل دستی که آقای فلانی شاید بهتر بتونه به شما توضیح بده. بله، به هر حال میخوام بگم که یک گردوی پوچ تو خالی رو از روی ناچاری خریدیم. مردم ایران از روی ناچاری این گردو رو خریدند. برگردیم به هویدا، روی کار آمدن هویدا و مسیر تاریخ رو بگیریم، جلو بیایم تا زیاد منحرف نشده باشیم از کار. و حال در 11 بهمن 1343، یه چند روزی بعد از مرگ منصور، علی‌حضرت آقای هویدا رو میخوان و به ایشون پیشنهاد میکنن که شما نخست وزیری رو بپذیر. ظاهرا هویدا به شاه میگه که آقا من کارو بلد نیستم، و علی‌حضرت هم به ایشون جواب میده شما نگران نباشید، ما خودمون یادتون میدیم. فاصله این مکالمه رو و این انتصاب رو شما با یه دموکراسی لق و لوق شکسته پکسته‌ای که امروز ممکنه مثلا در لبنان وجود داشته باشه، در ترکیه وجود داشته باشه، مقایسه کنید. بالاخره یه مجلسی وجود داره، نمایندگان دو سه تا حزب رفتن تو این مجلس، اینا میان با هم دیگه بحث میکنن، با هم دیگه ائتلاف میکنن، حد اکثر آرا رو میارن. وقتی حد اکثر آرا رو آوردند، یکیشون میشه نخست وزیر. بعد اون کسی هم که اون بالا نشسته یا رئیس جمهوره یا هر کس هست، اجبارا اینو توجیه میکنه. برای اینجا نه، اینجا یک نفر خودش تصمیم میگیره که این آقا نخست وزیر شه. حالا چرا شاه هویدا رو انتخاب کرد برای نخست وزیری؟ این که سابقه کار مدیریت در ایران نداشت. سابقه کار آقای هویدا این بود که یه کارمند دون اشل وزارت امور خارجه بود و در پست‌های درجه دوم سوم در سفارت‌های ایران این طرف اون طرف کار کرده بود. پدرش عضو وزارت خارجه بوده و ایشون در بچگی در عربستان سعودی، لبنان این طرف اون طرف بوده، درس خونده، در نتیجه امروز 5 زبان خارجی رو خوب بلده، کتاب خونم هست، خیلی مطالعه میکنه و اهل کتابه و با روشن فکران نشست و برخاست میکنه و موقعی که فرانسه بوده زیر پروبال صادق هدایت رو میگرفته براش کتاب میخریده، یا موقعی که صادق هدایت در تهران بوده و به کتابی، عینکی، قلمی، چیزی احتیاج داشته پیغام میداده، ایشون براش میخریده میفرستاده، تو جامعه روشنفکری ایران بوده، خودش هم اهل کتاب و کتاب خون بوده. اما ایشون میاد کارمند وزارت خارجه میشه بعد از تحصیلاتش، بعد از اونجا منتقل میشه به شرکت نفت، رئیس یه قسمتی میشه. بعد که منصور میاد و نمیدونم اون گروه مترقی رو تشکیل میده و اینو با خودش هم داری میبره تو گروه مترقی و چه و چه، بالاخره منصور نخست وزیر میشه، ایشون میکنه وزیر دارایی. یه مدت کوتاهی به مدد منصور ایشون وزیر دارایی میشه که تمجید میشه رئیس سابق خودش آقای دکتر اقبال، مدیر عامل شرکت نفت بود، ایشون هم رئیس یکی از ادارات شرکت نفت بود. حالا یهو میره میشه وزیر دارایی و میشه فرد ارشد
دکتر اقبال. بگذاریم. این آدم در طول این کریر اداری که داشته در این چند ده 15-20 سال گذشته یه مشخصه ای رو از خودش ارائه داده، نشون داده و این همه میدونن. اون این است که به هیچ کس نه نگفته، به همه گفته من مخلص شماست. زیر چشمش دزدی کردن، این نگاه کرده دیده ولی هیچی نگفته. این فقط و فقط خواسته این صندلی رو و این میز جلوش رو حفظ بکنه. این خوبه؟ این لاونعمی نداره برای کسی. ایشون نخست وزیری میشه، کفالت نخست وزیری رو به ایشون میدن. اولین اقدامی که در پست نخست وزیری میکنه این است که میاد خانوم امامی همسر آقای منصور رو، این هم حتما میدونید دیگه که این خانوم های امامی دو تا خواهر بودن، یکی همسر آقای هویدا بود، یکی هم همسر آقای منصور بود. بنابراین هویدا و منصور با جناق هم دیگه بودن. میاد خانوم آقای منصور رو و فرزندان منصور رو با ضرب و زور با عجله میفرسته به اروپا. چرا؟ دو سه هفته قبل از اینکه منصور ترور شه، این آقای نخست وزیر شب میره به خانه، خیلی پریشان حال، خسته و عصبانی و ناراحت. همسرش میپرسه چی شده آقای نخست وزیر، چرا انقدر ناراحتی؟ میگه والا با شاه نمیشه کار کرد، شاه همه چیز رو برای خودش میخواد، همه پولا رو هم میخواد برای اسلحه خریدن و ارتش. ما هم با این حرفایی که زدیم، با این شعارهایی که دادیم، گروه مترقی اومدیم که مملکت رو بسازیم، آباد کنیم، چه کنیم، امکانی برای ما باقی نمیگذاره. نمیدونم چه خاکی به سرم بریزم. دست بر قضا چند روز بعد از این مکالمه منصور ترور میشه، که به شما عرض کردم کیا ترورش میکنن. این خانم امامی میگه آه، شاه شوهر منو کشته، چون این اختلاف ها وجود داشته و این حرف ها. در نتیجه شروع میکنه به داد و بیداد را انداختن و با صدای بلند این طرف اون طرف حرف زدن که شوهر من رو شاه و دربار کشته. هویدا برای اینکه این سرصدا رو بخوابونه این خانواده رو میفرسته از ایران. حالا معمولا وقتی یه نخست وزیر جدید میاد و من علا حضرت که اومدم یا آدمی رو آوردم نخست وزیری کردم و قرار از خودم هم بهش کار یاد بدم و باید یه ماه دو ماه دوشا دوشش بیستم ببینم این مهمیز میده نمیده، کارا رو درست انجام میده نمیده، نه همون هفته دوم نخست وزیری آقای هویدا علا حضرت تشریف میبرن به سن موریتس. چرا؟ برای اینکه از هویدا صد در صد خاطرشون جمع میدونستن که این آدم مطیع حرف شنوه و بدون اجازه آب نمیخوره. علازت میرن به سن موریتس که این یه سفر دو ماهه هر ساله بوده. بدیهیست که آدمی در مقام پادشاه یه مملکت وقتی میره برای دو ماه در یه ویلای زندگی بکنه، اونجا رفت آمدهایی داره، مذاکراتی داره، نمیدونم مردم اهل سیاست، اهل تجارت، بانکدارهای بزرگ باش ملاقات میکنن، میخوان یک توافقهایی داشته باشن. این حرفا در اونجا هم همین برخوردها رخ میده و اول با راکفلر، بعدم با نیکسون، ایشون جلسات متعددی داشته و بعد از این جلسات اعلیحضرت میره به لندن و با مقامات لندن وارد یه مذاکراتی میشه. دنیا میدونسته، خبری بوده که منتشر شده بوده، همه میدونستن که انگلستان در صدد که
ریاست خودش رو در منطقه خلیج فارس دیگه تعطیل کنه، چون تمام خلیج فارس زیر نظر انگلیس اداره میشد تا اون تاریخ. و حالا انگلیس اومده اقداماتی کرده که این اقدامات نشون میده که میخواد از منطقه بره بیرون، من جمله این که این شیخ نشین ها رو که ما به عنوان شیخ نشین ابوظبی، شیخ نشین شارجه، ام القوین، دبی، خان، نمیدونم این چیزا میشناختیم، اینا رو تبدیل کرده به امارات متحد عربی. که وقتی میره خیالش راحت باشه. وضعیت اون طرف خلیج یعنی جنوب شبه جزیره عربستان به این شکله که گله به گله چاهای نفتی وجود داره و زعامت این چاهای نفت از یه قبیلهیه، یه چند نفر آدمی هست. کل جمعیت، حالا این تاریخی که من دارم صحبت میکنم، کل جمعیت شارجه اون موقعی که من دارم عرض میکنم به 17-18 هزار نفر نمیرسید. خود دبی از 30 هزار نفر تجاوز نمیکرد. فاصله اینها فاصله بود که میشد پیاده ظرف 20 دقیقه نیم ساعت طی کرد. هواپیمای ایران ایر که میخواست در فرودگاه دبی بنشینه یه نیم دایره که میزد که بنشینه، زیر پا سه تا از این مملکت ها پیدا بود. یعنی شما دبی و شارجه و خان رو یه جا میدیدید. مثال دیگه ای برای شما بزنم این است که یکی از کارمندان دفتر نمایندگی من به من گفت آقا جمعه صبح من میام دنبال شما، شما رو میبرم شارجه، یه کله پزی خیلی تمیز و خوبی هست اونجا، کله پاچه بخوریم. گفتم باشه بیا. این آمد دنبال من، من سوار ماشین کرد، 5-6 دقیقه 10 دقیقه بعد گفت وایساد. گفتم چی شد؟ گفت رسیدیم. اصلا در حد باور من نبود که تو این فاصله کوتاه آدم میتونه از یه مملکتی بره به یه مملکت دیگه. وضعیت اینطوری بود. اینا رو تبدیل کرد به امارات متحده عربی. حالا شاه ایران رفته با مقامات انگلیس داره صحبت میکنه که من از شما خواهش میکنم این بیرون رفتنتون رو از منطقه خلیج 2 سال عقب بندازید که من کشتی ها و ناف ها و وسائلی سفارش دادم به آمریکا، اونا که به من رسید من جانشین شما بشم، من بتونم خلیج رو من اداره بکنم. انگلیس ها که وقتی هم که داشتن میرفتن فکر بقیهش رو کرده بودند، سابقه استعماری 200-300 سالشون نشون میده که اونا نمیگن خال خب خداحافظ ما داریم میریم، حتما بقیهش و فکرش رو کرده بودند. اما برای اینکه امتیاز بگیرند در درجه اول میگن نه، ما با کل این حرفای شما مخالفیم. به هر حال در همین سفر 2 بار ایشون به لندن میره، مذاکراتی میکنه با زعمای انگلستان و قرار میشه که اونا هم باج میخوان که بله بگن. 150 میلیون دلار اسلحه دریایی از انگلستان خریداری بشه. 2، دولت ایران و پادشاه ایران دست از ادعا بر حاکمیت بحرین برداره. این 2 پیشنهاد به وسیله شاه پذیرفته میشه. الانم به شما بگم، نمیخوام بگم شاه بحرین رو داد، بحرین رفته بود. 1 بار تو همین برنامه ها من تاریخچه بحرین رو و تاریخچه تملک ایران نسبت به بحرین رو براتون گفتم، میخواید 1 بار دیگه هم بگم؟ ما همچین صاحب بحرین نبودیم و در جهان کنونی نمیتونستیم صاحب بحرین باشیم. اما
یه ادعای مالکیت داشته. وقتم تمومه، معذرت میخوام، هی به من میگن وقت تمومه، من صدایشون رو نمیشنوم. خیلی خب، میذارم بقیه مطلب رو برای جلسه بعدی. فعلا شب روز دوستان بخیر.